بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یک بار دیگه الله متعال این توفیق رو به بنده عنایت فرمود تا در خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی باشم. امروز در رابطه با این صحبت خواهیم کرد که چگونه ایمان به صفات، اسما و صفات الله متعال در زندگی انسان تأثیر میگذارد، باعث سعادت انسان می شود، باعث خوشبختی انسان میشه، باعث این می شود که انسان در زندگی خودش احساس سعادت بیشتری بکنه. ما در جلسات گذشته گفتیم که توحید بر 3 قسم هست، گرچه تقسیمات دیگری رو هم انجام داده بودند: توحید ربوبیت، توحید الوهیت و توحید اسما و صفات. در رابطه با 2 نوع توحید ربوبیت که یعنی ایمان آوردن به این که خالق و متصرف در جهان هستی الله متعال هست صحبت کردیم. در مورد توحید الوهیت که یعنی عبودیت و بندگی تنها از آن الله متعال هست و وقتی که انسان به تنهایی یک معبود رو پرستش و بندگی بکند چگونه میتواند به سعادت برسد، در این زمینه هم صحبت کردیم. امروز در رابطه با اینکه ایمان به اسما و صفات چگونه راه سعادت رو برای انسان باز میکند صحبت خواهیم کرد. وقتی که صحبت از ایمان به اسما و صفات میکنیم معنیش این هست که هر اسم و صفتی که الله متعال در قرآن کریم یا پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در سنت مطهرش برای ما معرفی کرده، به اون ما ایمان داشته باشیم و باورش داشته باشیم، معنی و مفهومش را بفهمیم، صفات الهی رو تعطیل نکنیم، بدون تعویل، بدون تعطیل، بدون توجیه قبولشون داشته باشیم. و وقتی که این گونه قبول داشته باشیم در واقع ایمان ما کامل خواهد بود و ما برای بندگی و عبودیت آمادگی بیشتری خواهیم داشت. نخستین فایده و ثمره ایمان به اسما و صفات الهی این هست که یکی از حقوق الله هست. انسان وقتی که خالق خودش رو، وقتی که اون ذاتی رو که بهش احسان کرده، خلق کرده، آفریده، وقتی که به اون ذات و اسما و صفاتش ایمان بیاره در واقع شکرگزاری کرده، سپاسگزاری کرده پروردگارش رو، سپاسگزاری کرده خالقش رو. و یک انسان مؤمن، یک انسان طبیعی و نرمال وقتی که احسان کننده خودش رو تشکر بکنه ازش، سپاسگزاری بکنه ازش، احساس سعادت میکنه، احساس خوشحالی میکنه. همونطوری وقتی که انسان دست فقیر و دست مستمندی رو بگیرد و دست نیازمندی رو بگیرد و بهش کمک بکند احساس سعادت و خوشحالی میکند. همینطور وقتی که تشکر و سپاسگزاری بکند از منعمش، از کسی که در حق او انعام و احسان کرده، احساس خوشحالی می کند و احساس سعادت می کند. این هست که ما معتقد به این هستیم که اون ذات و پروردگاری که ما عبادت می کنیم دارای همه صفات کمال هست. در اوجشون، یعنی هر صفت کمالی رو که ما در نظر بگیریم الله متعال بالاتر از اون رو دارد و هر صفت نقصی رو که در نظر بگیریم اون پروردگاری رو که ما عبادت و پرستش می کنیم از هر گونه نقصی منزه و پاک است. وقتی انسان چنین باوری داشته باشد که چنین پروردگاری را دارد، چنین معبود، چنین ولی و نصیر و ناصری رو دارد، حتما احساس خوشبختی و احساس خوشحالی می کند. و نکته دوم و ثمره دومی این که ما اسما و صفات الهی رو بشناسیم در زندگی ما تأثیر مثبت میگذارد این هست که وقتی که ما اسما و صفات رو میشناسیم و معرفی میشن به ما، شوق عبادت، شوق بندگی در ما افزایش پیدا میکند. اون چه که انسان را به سوی بندگی سوق میدهد و بندگی باعث سعادت انسان در دنیا و آخرت میشود، شناختن اسما و صفات
الله متعال است. علامه ابن قیم جوزی رحمه الله در کتاب صواعق المرسله میگوید کلید دعوت انبیا و مهمترین اصل رسالتشون معرفت معبود با اسما و صفات و افعالش هست. این هست که ما پروردگارمون رو بشناسیم، اسما و صفات و افعالش رو بشناسیم. و بعدش میگوید که بر همین مطالب فلسفه رسالت از اول تا آخر بنیانگذاری شده و این هست که این باعث ایمان می شود، باعث عبادت می شود، باعث بندگی و اطاعت می شود و باعث پرهیز از منهیات می شود. و وقتی که انسان خوبی ها و زیبایی ها رو انجام بدهد و از گناهان پرهیز بکند، در این صورت خب انسان احساس سعادت بیشتری می کند. و نکته دوم این که شناخت اسما و صفات الله متعال باعث در واقع ریشه همه علوم و همه دانش ها هست. علامه ابن قیم رحمه الله میگوید که علم به و شناخت اسما و صفات الهی اصل همه علوم هست. چرا؟ برای اینکه همه اون چیزی که در دنیا وجود دارد یا آفریده پروردگار هست، یا دستور پروردگار هست، یا علمی است که پروردگار نسبت به اون چیزی که داده به بشریت ارزانی کرده، یا علم به اون چیزی است که الله متعال اونها رو مشروع کرده و مصدر اصلا سرچشمه خلقت و آفرینش و دستورات الله متعال از اسما و صفات الهی سرچشمه میگیرند. و خب علم و دانش، وقتی که ریشه علم و دانش شناخت معرفت الله و شناخت اسماء الله متعال و شناخت صفاتش هست، خب طبیعی است که علم و دانش دیگر مبتنی بر اون دانش است و خدا تشویق کرده که ما دانش رو فرا بگیریم. و علم و دانش در زندگی و شناخت، وقتی یک علم و دانش درست و شناخت درستی باشد، باعث سعادت انسان در دنیا و آخرت می شود. و فایده دیگر و ثمره دیگر ایمان و علم و دانش نسبت به اسما و صفات الله متعال این هست که باعث افزایش ایمان می شود. وقتی که انسان صفات الله متعال رو بشناسد، با انواع توحید آشنایی داشته باشد و صفات خدا رو بشناسد که من پروردگاری رحمان دارم، پروردگاری رحیم دارم، پروردگاری غفور دارم، پروردگاری جبار و قهار دارم که اگر خوبی بکنم، اگر مسیر درست رو طی بکنم به من اجر و پاداش میدهد و اگر مسیر بد رو طی بکنم عقوبتم میکند، صفات خدا رو این گونه بشناسد، باعث میشود ایمان انسان افزایش پیدا بکند. و افزایش ایمان باعث بهتر شدن عمل انسان، کارهای خوب انسان میشود و با کارهای خوب انسان به سعادت میرسد. شما تصور بکنید اون لحظه رو که انسان به نماز می ایستد در برابر پروردگارش و از پروردگارش امیدوار است که لغزش‌هایش را، گناهانش را ببخشد و روز قیامت او را وارد بهشت بکند. چه احساس سعادتی است. وقتی انسان در واقع روزه میگیرد، زکات میدهد، حج میکند و کارهای خیر دیگر به انسانهای معروف و احسان میکند، اگر ایمانش به اسما و صفات الهی کامل باشد احساس سعادت می کند. و نکته دیگری که در اسما و صفات الهی نهفته هست این هست که در واقع باعث اگر صفات الهی نباشند عبادات تعطیل می شوند. عبادت وقتی و بندگی تعطیل می شود شقاوت هست. بدبختی دنیا و آخرت رو برای ما به ارمغان می آورد. انسان وقتی به صفاتی که دلیل بر علم گسترده الله متعال هستند ایمان داشته باشد، مثلا بدونه که الله متعال هر چه من انجام میدهم میداند، بداند که هر چه من میگویم الله متعال میشنود و بداند که و هو معکم اینما کنتم، الله متعال همراه شماست با سمعش، با بصرش، با علمش، هر کجا که شما باشید. وقتی چنین ایمان و باوری داشته باشد خشیتش نزد پروردگار افزایش پیدا می کند و افزایش خشیت باعث افزایش عمل و رسیدن به سعادت می شود که انسان باید بهش توجه بکنه. و وقتی که انسان مؤمن
معتقد باشد که من پروردگاری دارم که سمیع هست، همه سخنان ما رو چه آهسته صحبت بکنیم و چه بلند صحبت بکنیم همه اونها رو میشنود و بصیر هست، هر چه انجام میدهیم میبیند. در اون صورت در مسیر درست حرکت میکند. وقتی در مسیر درست حرکت کرد به سعادت میرسد. و وقتی انسان به صفات الهی مانند این که الله متعال لطیف هست، مانند این که الله متعال رحیم هست، عفو هست، غفور هست، غفار هست، تواب هست، ستیر هست، الله متعال وقتی به این صفات ایمان داشته باشد، در واقع انسان امیدوار می شود بیشتر به رحمتهای الهی و در نتیجه عمل می کند. و همچنین وقتی در اون طرفش در واقع انسان ایمان داشته باشد که الله متعال قهار هست و وقتی بگیرد سخت میگیرد، باز هم اینها انسان رو به سوی عمل سوق میدن و هر چقدر انسان به صفات الهی ایمان بیشتری داشته باشد، اعمالش درستر میشوند و در نتیجه بهتر به سوی پروردگارش حرکت میکند و به اون سمت و سو میرود. و همینطور هر یکی از صفات رو که در واقع انسان در نظر بگیرد که بنده با هر یکی از اینها در آینده به صورت مفصل صحبت خواهم کرد، در واقع باعث افزایش ایمان، باعث ایجاد عمل خوب و باعث این میشوند که انسان بهتر به سوی پروردگارش حرکت بکنه. امیدوارم الله متعال به همه ما توفیق بده. و مسئله دیگر و ثمره دیگر اسماء و صفات الهی این هستند که الله متعال میفرماید ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها. الله متعال اسمهای نیکو و زیبایی دارد، پس الله متعال را به وسیله این اسمهایش صدا بزنید. و ذر الذین یلحدون فی اسمائه سیجزون ما کانوا یعملون. کسانی رو که در مسئله اسما و صفات راه الحاد رو در پیش گرفتن، اونها رو رها بکنید که اونها به سزای اعمالشون میرسند. و پس صدا کردن و تعبد در واقع باعث این می شود که انسان صدا کردن پروردگار باعث این می شود که انسان بیشتر پروردگارش را عبادت بکند و الله متعال را صدا بزند، از او کمک بخواهد و بداند که من یک معبودی دارم و در میان معبودهای مختلف متفرق و پراکنده نشود و این خودش ارزش و جایگاه خاص خودش رو دارد. و صفات الهی باعث تسلیم و انقیاد می شوند، باعث می شوند که انسان در برابر پروردگار خودش تسلیم باشد، از او تنها اطاعت بکند و این سعادت هست، یکتاپرستی می آورد. و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در اون حدیث صحیح فرمودند که ان لله 99 اسما 99 اسما الا واحده من احصاها دخل الجنه. پیامبر فرمود الله متعال 99 اسم دارد، هر کس این 99 اسم رو حفظ بکند و به مقتضایشون عمل بکند، دخل الجنه، وارد بهشت می شود. وقتی که الله متعال چنین مسیر خوب و با سعادتی رو برای ما معرفی کرده، چرا ما این گونه نباشیم؟ و معنی احصا به معنی حفظ کردن هست، معنی احصا به معنی عمل کردن به مقتضای اون صفاتش هست و خواندن پروردگار به این صفات. پس وقتی که ما میگیم احصا، یعنی این که در مرحله اول الفاظش رو حفظ بکند، در مرحله دوم معانیش را بفهمد، در مرحله سوم پروردگارش را با این اسما و صفات بخواند و عبادت و بندگی بکند و از پروردگار بخواهد. موضوع دیگری که در بحث اسما و صفات مطرح هست این هست که آیا اسما و صفات محصور هستند، یعنی همین 99 تا هستند که در قرآن اومدن، در احادیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اومدن، یا خدا اسما و صفات‌های بیشتری داره؟ نه، صحیح این است که پروردگار، ما این ایمان و باور رو داریم که پروردگار اسمها و صفتهای دیگری دارد. به همین خاطر در حدیث اومده که شما وقتی که دعا میکنید این گونه دعا بکنید که اسألک بكل اسم هو لک، پروردگار از تو میخواهم به هر نامی که تو داری، سمیت به نفسک،
خودت را به اون نام گذاشتی. او استأثرت به فی علم الغیب عندک، یا این که ترجیح دادی که اون اسم رو در علم غیب نزد خودت نگه داری. پس معلوم می شود که به جز این اسمها و صفاتی رو که ذکر شدن، الله متعال اسمها و صفات دیگری را دارد که در واقع نزد خودش نگه داشته و نیازی نبوده در واقع که برای عبودیت و بندگی به ما اعلام بکند. و این هست که حفظ کردن اینها ارزش و جایگاه زیادی داره و اسم و صفات باعث تسلیم می شود. ببینید ما چه بسا در زندگیمون بپرسیم که فلان چیز رو چی خلق کرده، فلان چیز رو چی خلق کرده، فلان چیز رو چی خلق کرده، به خدا میرسیم و یک جایی باشد باید که این موضوع متوقف بشود. در غیر این صورت تسلسل یعنی مالا نهایت پیش می آید و وقتی که تسلسل پیش بیاد انسان دچار حیرت میشه، انسان دچار سرگردانی میشه. بالاخره اینو کی خلق کرده، اونو کی خلق کرده، اونو کی خلق کرد، فلان چیز، بالاخره یک جا باید متوقف بشه وگرنه انسان حیران و سرگردان میشود. این هست که این باعث تسلیم می شود. و بحث دیگری که در اینجا مطرح هست این هست که ایمان به اسما و صفات به نحوی دیگر هم تسلیم می آورد. خدا گفته در قرآن کریم اومده که خدا دست دارد، خدا پایش را در حدیث اومده که در جهنم میگذارد. بل یداه مبسوطتان، دو دست پروردگار باز هستند. لما خلقت بیدی، اون چیزی که من با دستان خودم آفریدم. کلتا یده یمین در حدیث اومده. وقتی ما تسلیم بشیم که خدا دست دارد، اما اون دست و اون صفتی که پروردگار دارد بگونه است که شایسته ذاتش هست، این انسان تسلیم میاره در برابر قدرت پروردگار و انسان رو از حیرت نجات میده و باعث می شود که انسان در برابر دستورات پروردگار هم احساس آرامش بکند. پس در بحث اسما و صفات ما به قرآن کریم و سنت پیامبر رجوع میکنیم و تسلیم قرآن کریم و تسلیم پیامبر هستیم و این باعث ایجاد سعادت می شود و ما رو باعث میشه که از هر گونه شک و تردید در خلقت، در آفرینش، در صفات الهی خودداری بکنیم و این هم باعث سعادت می شود. امیدوارم الله متعال به همه ما توفیق عمل عنایت بکند و در دنیا و آخرت ما را به سعادت برساند. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.